24 ساعت گیر افتاده بودم و زندگی غافلگیرم کرد. من وقتی که فهمیدم که اتوبوس رو از دست دادم، یه نگاه به سالن ترمینال کردم و خیلی ترمینال کوچیکیه، خیلی کوچیکه ترمینال لاس وگاس و 4-5 تا صندلی، میز صندلی گذاشته بودن. آدمای زیادی هم اونجا ننشسته بودن. توجهم رو یه دختر جوان جلب کرد که روی یکی از این صندلی‌ها نشسته بود و یه آستین کوتاه تنش بود و 2 تا دستش رو داخل آستیناش برده بود، یعنی از داخل خودش رو بغل کرده بود. من گفتم به هر حال 24 ساعت من وقت دارم تا فردا صبح. حالا قبل از اینکه تصمیم بگیرم که چی کار کنم، برم داخل شهر، برم یه هتل بگیرم و یه شب اونجا بگذرونم، بذار بشینم حداقل یه ذره استراحت کنم، گرسنم بود یه صبحونه بخورم و بعد وقت دارم برای فکر کردن که چی کار میخوام بکنم. این دختر جوان نظر منو جلب کرد، به خصوص مدل نشستنش و اینکه 2 تا دستاشو برده بود داخل و خودشو بغل گرفته بود. رفتم جلو و بهش گفتم که سردته؟ و اون با سر اشاره کرد که آره سردمه. گفتم میتونم بشینم؟ گفت آره و من نشستم. حالا جالب اینجاست که اون زبان انگلیسی رو اصلا بلد نیست و منم بلد نیستم به اون صورت، ولی فکر کنید با همه نابلدی من خیلی بهتر از اون بودم اون لحظه. بعد نشستم و بغل دستش و اسپانیش اهل مکزیک، چون گفته بود سردمه، سویشرتم رو از توی کوله در آوردم و بهش دادم، گفتم اینو بپوش تا گرم بشی. پوشید و بعد من لقمه رو از توی کولم در آوردم. 2 تا لقمه داشتم، 2 تا لقمه گرفته بودم برای صبحونه. بهش گفتم گرسنته؟ گفت آره. یه دونه از لقمه ها رو بهش دادم و متوجه شدم که 12 ساعت اونجا نشسته، یعنی 12 دیشب تا صبح رو همینطوری نشسته بوده اونجا و سردش بود، هیچی همراهش نبود، یعنی فقط یه دونه تیشرت تنش بود با یه دونه شلوار، هیچ چیز دیگه، نه کیفی، نه ساکی، نه کوله پشتی. گفتم که کجا میخوای بری؟ گفت مکزیک. و لقمه رو بهش دادم. با اولین گازی که لقمه رو زد یهویی دیدم بغضش ترکید و به پهنای صورتش شروع کرد به اشک ریختن. تعجب کردم، بلند شدم، از سر جام بغلش گرفتم و شروع کردم به شونه‌هاشو ماساژ دادن و جملات حالا به فارسی، من به فارسی و انگلیسی میگفتم که آروم باش، آروم باش، مثلا همه چیز خوب میشه، خوب پیش میره، قصه نخور، تو خیلی جوونی، از این جملات آرام بخش. بغضشو فرو داد و شروع کرد به خوردن ساندویچ و معلوم بود که خیلی گرسنه شه. منم ساندویچمو خوردم. فکر کن زبان اون اسپانیشه، زبان من فارسیه و انگلیسی رو من یه کوچولو بلدم و اون اصلا بلد نیست، ولی با این وجود ما از ساعت 8 صبح 2 بعد از ظهر با هم بودیم و تو این فاصله یه عالمه با هم حرف زدیم. داستانش به این صورت بود که اون منتظر نشسته بود، که منتظر 2 تا پسراش بود که بیان و با اونا بره مکزیک، برگرده مکزیک. با دوست پسرش به هم زده بود، یعنی در واقع فکر کنم بابای بچه هاش بود. با دوست پسرش به هم زده بود و بچه ها یه جورایی گروگان بابای بودن و حالا کلی کارا انجام داده بود که من حالا خیلی سر در نمی آوردم از حرفایی که میزد. فقط برداشتم این بود که کلی تلاش کرده که اونو راضی کنه که بچه ها رو بهش پس بده تو که با بچه ها برگرده مکزیک. خودش دانشجوی فوق لیسانس توی دانشگاه مکزیک بود و برای کار اومده بود آمریکا. معمولا
مکزیکیا اینجوریان که اجازه دارن بیان آمریکا، مثلا برای چند ماه کار میکنن، پول جمع میکنن و دوباره برمیگردن. یه جورایی راحت رفت و آمدشون. بعد آره، و اون منتظر بچه هاش بود. تا ساعت 2 اونجا بودیم و ساعت نزدیک 2 بود ساعت که یه آقایی با 2 بچه ها اومدن. خیلی حس خوبی داشت، خیلی خوشحال شده بود. کلا اصلا وقتی با هم دیگه حرف زدیم خیلی حسش بهتر شد و خیلی روحیش خوب شد و از اون حالت ناامیدی و ناراحتی و غم و ترساش خیلی کم شده بود. خیلی اونجا بود که فهمیدم خیلی لزومی نداره برای همدلی کردن با یه نفر، لزومی به همزبونی نیست. کافیه که تو احساس اونو درک کنی و اون هم بتونه احساسی که تو نسبت بهش داری رو درک کنه. همین کافیه که مسیر رو تغییر بده. تو اون مدتی که ما با هم دیگه صحبت می‌کردیم، من یه پیام فرستاده بودم که اتوبوس رو از دست دادم و همینطوری به سرچ گوگل مراجعه کردم و سرچ میکردم که ببینم واقعا اتوبوس مثلا چه اتوبوسایی تو این مسیر حرکت میکنه، آیا من میتونم یه مسیر جایگزین پیدا کنم که برسم به اون شهر یا نه. تا یه ماشین ساعت 3 بعد از ظهر میخواد بره به سمت پهن. من خیلی خوشحال شده بودم، سریع رفتم و که بلیطو بگیرم. کارت من کار نمی‌کرد، هر چی کارت می‌کشیدم قفل شده بود، مسدود شده بود. البته این اتفاق برای من توی فرودگاه وقتی می‌خواستم بلیط برای اتوبوس بگیرم که بیام ترمینال، این اتفاق برام افتاده بود و قفل شده بود. و اون که بلیط میفروخت به من میگفت پول نقد قبول نمی‌کنی. من هرچی گفتم خدای خب من چه کار کنم الان؟ من پول کارتم کار نمیکنه، کارت دیگه ای هم ندارم. میگم وقتی با سیستم آشنا نباشی اینجوریه دیگه. من فقط پول نقد دارم. اون میگفت پول نقد قبول نمیکنم و من ناامید رفته بودم اون گوشه نشسته بودم و داشتم با دختر جوان حرف میزدم تا اومد منو صدا زد، گفتش که بیا برات انجام میدم، پول نقد رو قبول میکنم. یعنی در واقع میخواست با با کارت خودش برای من بلیط بگیره و پول رو من بدم به اون. بلیط رو گرفتم و عکس بلیط رو برای دوستمون، اون به من پیام داد که امکان نداره، ما فقط یه اتوبوس داریم که 8 صبح میاد و امکان نداره، ممکنه تو بلیط رو اشتباهی گرفته باشی و یه مسیر دیگه بری، بازم چک کن. خیلی جالبه و زیباترین قسمتش این بود که من وقتی سوار یه ون اومد و من وقتی سوار ون شدم تنها مسافر ون من بودم. انگاری که این یه معجزه است دیگه. اگه معجزه نیست چیه؟ معجزه زندگیه. انگار که اون ون فقط اومده بود مسئول این بود که منو برسونه به پهن و من تنها مسافرش باشم.